یک شهروند تاجیکستان بر اثر حمله موشکی در یک کاوهخانه در شهر چوگوی ولایت خارکوف اوکراین کشته شد. رادیوی آزادی خبر داد که جسد ازمدین زینالدینوف 38 ساله را روز 23 ایون سال 2022 از زیر خرابه‌های کاوهخانه حمله شده بیرون آورده در یکی از قبرستان‌های خارکوف به خاک سپردند. در سفارت تاجیکستان در کیف خبر مرگ این شهروند تاجیکستان را تصدیق کرده گفتند که ازمدین زینالدینوف 2 سال پیش از روسیه برای کار به اوکراین آمده بود. او کارهای گوناگون را اجرا میکرد و یک شغل انیق نداشت. کاوهخانه‌ای که او در آن بود در کنار راه جایگیر شده است. گفتند در سفارت تاجیکستان در اوکراین ازمدین زاده جماعت نوگلیم شهر اسفرای ولایت سوق بوده، همسر و کودک داشته است. خارکوف از اول جنگ اینک 4 ماه باز از جانب نیروهای روسیه موشکباران می شود. شهر چوگیف از خارکوف تقریبا 40 کیلومتر و از مرز اوکراین با ولایت بلگراد روسیه نزدیک 70 کیلومتر دورتر جایگیر شده است. تا آغاز جنگ در اوکراین تقریبا نزدیک به 5000 شهروند تاجیکستان کار و زندگی میکردند که اکثرش علاقه این کشور را ترک کردند. تا امروز درباره علاقات حدود 20 شهروند تاجیکستان در جنگ روسیه با اوکراین خبرها به دست رسیدند. اکثر آنها نظامی‌هایند که به صورت قراردادی در صف نیروهای مسلح روسیه خدمت میکردند. تازه 2 هفته پیش جسد باز یک ساکن اسفره را که در ارتش روسیه خدمت میکرد و به قول نزدیکانش در اوکراین کشته شد به تاجیکستان آوردند. پیوندان سلیمان خوجا نبیف 22 ساله از جماعت چلگزی شهر اسفره گفتند جسد او را روز 8 ایون از سردخانه در ولایت رستوف گرفتند. شب 9 به 2 ایون جنازه این جوان تاجیک را از طریق خوجند برای گور و چوب به زادگاهش اسفره بردند. برادر سلیمان خوجا میروش سولیوف گفت وقتی خبر مرگ برادرش را رسانیدند به سردخانه رستوف رفت و یک حال زور رو در آنجا دید. به سردخانه رفتیم، به غیر از یک سرباز کسی دیگر به نزد ما نآمد. جسد را برای دارو کردن به آرامگاه رستوف بردیم. گفتن حق نداریم که آن را کشاییم، این مرده ترمینال است. در سردخانه جسد خیلی زیاد بود، مردم را مثل تربوز کوفته میگیری، نقل کرد او.